به نام یگانه آفریدگار نور و عشق، درود بر تو که زیباترین جزئی از این هستی هستی. درود بر تو که لایق عالی ترین و بهترین زندگی هستی. رویا تارخ هستم و مبحث امروزمون که یک مبحث فوق‌العاده مهم هست و توی این ویدیو کدهای مختلفی رو شما دریافت میکنید به شکل‌های مختلف در رابطه با اینه که چرا احساس میکنیم کل انرژیمون پایین اومده، چرا احساس میکنیم ارتعاش وجودیمون داره منفی میشه، چرا حس میکنیم یه وقتایی حالمون خوب نیست، سردرگمیم، اصلا احساس نفس تنگی میکنیم، حس میکنیم هیچ انرژی نداریم. چرا این اتفاق برای ما میفته؟ برای پاسخ به این سوالتون تا انتهای ویدیو با من باشید. خب، صحبت از انرژی شد. ببینید، ما انسان ها مثل این لباس تن من، جسممون لباسی هست روی روح ما و این یک نوع انرژی هست. روح ما انرژیه، یعنی همه ماها انرژی هستیم، انرژی به شکل‌های مختلف با ارتعاشات و فرکانس‌های مختلف. حالا همه ماها از طریق ارتباطاتی که با یکدیگر داشته باشیم، ارتباطی که با دیگران برقرار میکنیم، همین نوع ارتباطات باعث میشه که حتی سطح انرژی های ما تغییر کنه. یه مثال خیلی ساده براتون میزنم. دیدید بعضی وقتا دارید با یه نفر صحبت میکنید و احساس میکنید صحبت کردن با اون شخص یک حس خوب بهتون میده، یک انرژی خوب بهتون میده. یا به عنوان مثلا دنبال جواب سوالت از یک ویدئو هستی، داری یک ویدئو رو میبینی، انرژی خوبی رو به تو میده. یا اصلاً ویدئویی رو میبینی، فیلمی رو میبینی، سریالی رو میبینی، اون سریال زمانی که داری نگاش میکنی باعث میشه که حالت خوب شه، یا برعکس حالت رو بد میکنه. یک سریال که توش غم باشه حالت رو بد میکنه. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که اون چیزی که تو داری بهش توجه میکنی و باهاش ارتباط برقرار میکنی تو رو داره خالی میکنه از انرژی. من گفتم اون چیزی. حالا میام تحلیل رفتن انرژی رو توسط 2 بخش برای شما توضیحش میدم. یک، از طریق انسان‌ها، از طریق افراد. 2، از طریق اشیا. این کد خیلی مهمیه، دقت کنید. اول از طریق افراد. دیدید بعضی از آدما مثلا یه دفعه دارن با شما صحبت میکنن، حرف میزنن، همون کلام اولی که دارن با شما صحبت میکنن حس میکنی ذره ذره داره انرژیت خالی میشه، داره انرژی تخلیه میشه، داره حالت بد میشه و اصلا دلت نمیخواد این ارتباط رو الان ادامه بدی. دلت میخواد برای مدتی ذهنت ساکت شه. چرا؟ اون آدم یک سری انرژی های منفی داره که داره اونا رو درون تو میریزه. اما چه اتفاقی داره میافته؟ کد بعدی. تو زمانی که آگاهی داشته باشی، تاکید میکنم به کلمه آگاهی، زمانی که آگاهی داشته باشی از انرژی و از انرژی وجودت، وقتی که اون شخص داره با تو صحبت میکنه میدونی که انرژی تو به خاطر ارتباطی که برقرار کردی با اون شخص توسط اون تارهای اتری که از طریق شما به اون شخص توی اون لحظه متصل هست، داری انرژیت رو میدی به اون به نوع انرژی به تو میده و تو انرژی میده به اون و این چرخه دریافت انرژی کاملا در حال حرکته و شما حس میکنی انرژی داره تحلیل میره. به خاطر همین زمانی که ما آگاهی داشته باشیم از این که انرژی ما میتونه از این طریق تحلیل بره، میای چه کار میکنی؟ میای اون لحظه توجهت رو میذاری روی انرژی خودت. حتی اون شخصی که سمی هست به نوعی و داره انرژی خاری میکنه از تو، زمانی که داره این انرژی رو از تو میگیره
تو توجهت رو که میذاری روی انرژی خودت، چه اتفاقی میفته؟ تا جایی که میشه سعی میکنی اجازه ندین انرژی سمتش بره. یا بعضیا هستن، خب دیدین میگیم افراد سمی یا افراد انرژی خوار، دقیقا همین اتفاق میفته. بعضیا هستن میان اون ارتباط رو قطعش میکنن یا فاصله میگیرن یا به خودشون اجازه میدن که این انرژی باز برگرده، زمانی رو به خودشون اختصاص میدن که این انرژی رو بخوان برگردونن. چرا؟ چون آگاهی دارن از اون انرژی. یا موضوع رو میان با اون شخص عوض میکنن. دلم نمیخواد در رابطه با این موضوع صحبت کنید. یه مثال از خودم براتون بزنم. چند وقت پیش من داشتم با یک دوست عزیز صحبت میکردم. در حین صحبتی که با ایشون داشتم، خب تماس تلفنی بود و این تماس تلفنی زمان زیادی برد. باورتون نمیشه، من به مدت 2 روز، خیلی عجیب بود، حالم بد بود. چرا؟ چون مدام تکرار میکرد یک سری چیزهای منفی که براش آزاردهنده بود و قبلا هم در موردش حرف زده بود و تکرارش کرده بود. و بعد کاملا احساس کردم که زمانی که ایشون داره با من صحبت میکنه خیلی برام جالب بود، چون بعدش سردرد خیلی شدیدی گرفتم. زمانی که ایشون داره صحبت میکنه، اصلا دلیل این که تماس میگیره و صحبت میکنه، چندین بار تماس گرفته بود، این بود که این انرژی رو داشت از من میگرفت، دریافتش میکرد. شنونده‌ای بودم که میشنیدم و میفهمیدمش و ایشون دقیقا دنبال کسی بود که ببینه، بشنوه، بفهمتش. ایشون داشت پر میشد، من داشتم خالی میشدم. و باورتون نمیشه، من زمانی که تماسم قطع شد نفس نمیتونستم راحت بکشم. به خصوص ماها وقتی آگاهی از این موضوع پیدا میکنیم، خیلی بهتر باید بفهمیم که توی یک چنین زمانی چه کار کنیم. اما انقدر انرژی من تحلیل رفته بود، چنان سردرد شدیدی گرفتم، اصلا خود به خود بدنم ریخت به هم، معدم ریخت به هم، کل سیستم بدنم احساس میکردم به هم ریخته. حالم بد بود تا 1-2 روز بیرمق بودم و بعد فاصله گرفتم از اون شخص و تماسی هم که داشت گفتم اصلا دلم نمیخواد در مورد این موضوع با من صحبت کنی یا در مورد این موضوع بحثی داشته باشم. اما در مقابل دوستی رو هم دارم که وقتی که من باهاشون حرف میزنم، از دوستان اصلا خوب و عزیزی که حالا توی کانال رویا تاروخ در رابطه با مباحث شعله دوقلو که صحبت میکنم، جز عزیزانیه که در مسیر شعله های دوقلوه و دوستی هست که وقتی که با هم حرف میزنیم مدام به هم کد میدیم و هر چیزی در موردش صحبت میکنیم یه جورایی من یک سری کدها به اون میدم، اونو پر میکنم، اون کد به من میده، من پر میشم و از طرفی هر دو سطح انرژی همو بالا میبریم. یعنی زمانی که با هم صحبت میکنیم، ایشون لحظه خدافظی حتی میگه من ممنونم بابت کدهایی که دادی و بابت انرژی که بهم دادی و بابت اون حال خوب، و منم همینطور از ایشون تشکر میکنم. چرا؟ چون این تبادل انرژی هم فرکانس هم ارتعاشه با وجودمون. این در رابطه با تبادل انرژی بین افراد. حالا یک چیز دیگه ای رو که اضافه میکنم تا یادم نرفته، گاهی وقتها شما حتی نیازی نیست با شخصی بخواید زیاد حرف بزنید. یه جا توی یک جمعی میری، چشم تو چشم میشی با شخصی و خب ما یکی از مرکز اعضای بدن که همیشه میگیم تاکید شده انرژی خیلی راحت تبادل میشه از طریق چشمه، نگاه چشمی. و چیزی که من تاکید میکنم، سعی کنید تا جایی که میشه وقتی که با شخصی دارید صحبت میکنید، زمانی که حس میکنید انرژی شما داره تحلیل میره، چشم تو چشم با اون شخص نشید. یا حتی یک روش بهتون یاد میدم، اصلا در رابطه با همین من می‌خواستم جدا ویدیو ضبط کنم ولی کدش الان بهتون میدم. زمانی که شخصی با شما رو در رو میشه، دست میده، دست شما رو میگیره و توی چشم شما نگاه میکنه، تمام شما رو تخلیه میکنه از انرژی. و کسایی که آگاهی حتی به این مسئله دارن این کار رو انجام میدن.
پس حواستون به این مسائل باشه. زمانی که دست میدید انرژی تبادل، ما تبادل انرژی رو داریم. زمانی که چشم تو چشم میشید با شخصی و دست شما رو میگیرین تبادل انرژی رو داریم. حالا اگر کسی باشه که اصلا انرژیش مثبت باشه، خب و خودتون هم ارتعاش باش باشید، دقیقاً این انرژی رو اصلا بین هم دیگه رد و بدل میکنید. مثل انرژی بین شعله‌های دوقلو که شعله‌های دوقلو توی ارتباطات مختلفی که با هم دارن، اینا هیچ وقت انرژی خاری از هم نمیکنن و یک جورایی انرژی های همدیگر رو بالانس میکنن و به هم انرژی میدن. و این در رابطه با افراد، اشیا. کد دیگه ای که میخوام بهتون بدم، دیدین مثلا میگن که وقتی که از شخصی جدا میشی، وقتی که توی رابطه ای نیستی، از رابطه بیرون میای، سعی کنید هر چیز خاطره‌ای که از اون دارید رو حذفش کنید. هر یادگاری که از اون شخص داری، اون یادگاری رو از بین ببر. اون یادگاری رو حذفش کن. چرا؟ مثلا به عنوان مثال، من از شخصی که توی رابطه با من بوده مثال دارم میزنم، این انگشتر رو به یادگاری دارم. خب زمانی که من نگاه میکنم بهش، این انگشتر رو نمیبینم، این یادگاری از اون شخص رو میبینم. یادآوری به من میکنه که این یادگاری از فلانی بودا. و بعد چی میشه؟ من گفتم تارهای اتریمون به هم وصله. به خاطر اتصال همون تارهای اتری، وقتی که به این انگشتر یا حلقه نگاه میکنم متصل میشم به اون شخص. در صورتی که این شیء ها من دارم به این نگاه میکنم، اما این شیء به تو چی رو داره یادآوری میکنه؟ یادآور چی هست برای تو؟ یادآور اون شخصه. و به خاطر همین انرژی تحلیل میره. یادگاری داری از پدر بزرگ، از مادر بزرگ، یادگاری ارزشمند داری و وقتی که تو داری از این یادگاری استفاده میکنی، زمانی که نگاه میکنی آخه روحش شاد، چقدر دلم براش تنگ شد. دیدین مامانا یه وقتایی میشینن یه جایی میرن، توی یه مکانی میرن، یادآور خاطراتشون هست مثلا با مادرشون، یا مثلا مادر بزرگ خودتون، پدر بزرگ خودتون. مادر خودم یک مثالش، زمانی که از یک محله مثلا قدیمی رد میشیم، محله خیابون، ما توی شیراز یه خیابون داریم به اسم خیابون منوچهری، خیابون فرح، محل سکونت مثلا زمان قدیم مادرم اینا هست. مثلا داییم اونجا مغازه چیز داشتن، زمان قدیم سوپرمارکت داشتن. وقتی که از اونجا رد میشیم قشنگ همه جا رو مامانم به هم نشون میده و وای رو یادش بخیر اینجا اینجور اونجا اونجور. و بعد من میبینم که بغض میکنه، دلتنگ میشه، گم میشه توی اون مکان، گم میشه اصلا توی اون زمان دیگه. اون لحظه انگار زمان براش تغییر میکنه و بعد این شخص خالی از انرژی میشه، دلتنگ میشه، دلش میخواد یه لحظه بشینه گریه کنه. ما دیگه دیدیم اینا رو همه رو داریم میبینیم دیگه. این واقعیت همون تحلیل رفتن انرژی ما هست که به شکل‌های مختلف اشیا هم میتونن انرژی ما رو بگیرن و از طرفی یک سری اشیاهای کهنه، اشیاهای خیلی قدیمی، چیزهای خیلی قدیمی، اینا شما فکر نکنید انرژی ندارن. این که ما میگیم کائنات و جهان هستی، تمام این اشیا جزئی از این کائناته و همه اینا بار انرژی ها رو داره. برای چی میگن هر چیز قدیمی که توی زندگیتون دارید سعی کنید بذارید بره که جایگزینش چیزای جدید بیاد؟ به این دلیله که انرژی شما پاکسازیشه، انرژی خونه شما پاکسازیشه، محل زندگی شما، محل کار شما پاکسازیشه و شما برگرده انرژیت بهت. اما حالا تا اینجا کد بعدی خیلی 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 مهمه. من رویا مدیتیشن قطع تارهای اتری توی کانال گذاشتم. درسته، یوتیوب چنل رویا تارخ مدیتیشن قطع تارهای اتری داریم. بعضی از عزیزان میان مدیتیشن رو انجام میدن اما درست جواب نمیگیرن. مدیتیشن رو انجام میده و بعد 2 روز 3 روز میگذره میبینه که هنوز درگیره،
انگار این تار اتری رو قطع نکردی. تصور ذهنی داریم، حالا نمیدونم با قیچی، با چاقو، حالا هر چیزی از طریق تصور ذهنی اون تار اتری رو قطعش میکنی. یک قیچی طلایی داری، تار اتری رو قطع کن. اما رویا چرا قطع نمیشه؟ من میخوام این تار اتری رو قطع کنم. یکی از روش‌هایی که بهتون اینجا یاد میدم و خیلی مهمه، یکی این که چه لحظه‌ای که مواجه میشید با افراد، چه حالا اشیای چیزی هست که یادگاری دارید، این تکنیک خیلی قدرتمنده که اصلا در رابطه با تکنیک من باز جدا اگر بشه یک ویدیو آماده میکنم. پاکسازیش کنید. پاکسازی به روش هوآپونوپونو من نتیجه گرفتم. زمانی که شخصی داره با شما حرف میزنه و احساس میکنید که انرژی شما داره گرفته میشه، احساس میکنی که داره یه جورایی انگار حالت بد میشه، داره انرژی تحلیل میره، میای چه کار میکنی؟ جلوی شما نشسته، به عنوان مثال دوست من نشسته داره با من صحبت میکنه و بعد من حس میکنم این انرژی داره توی وجود من از بین میره. همزمان که داره صحبت میکنه با عشق، هم میخوام خودم رو پاکسازی کنم، هم اونو پاکسازی میکنم. تمرکز میکنم. چرا؟ چون باز به اون کد من اشاره میکنم. آگاهی دارم از انرژی. تصور میکنم و میگم متاسفم، منو ببخش، ازت ممنونم، دوستت دارم، خودم رو پاکسازی میکنم. و به نوعی یک حفاظ جلوی خودم میذارم برای اینکه انرژی من حفظ شه برای خودم. و بعد اونو هم با عشق پاکسازی میکنم. چون اونم منم، جزئی از منه. متاسفم، منو ببخش، ازت ممنونم، دوستت دارم، پاکسازیش میکنم. اصلا همون آدم خود به خود ذره ذره آروم میشه، هم خود من. این تکنیک خیلی خوبه و خیلی عالی جواب میده. یک چیز دیگه ای که من باید بگم اینه که آگاهی از انرژی. زمانی که شما میخوای بیای مدیتیشن قطع تارهای اتری رو انجام بدی، کاری که انجام میدی اینه که تمرکز میکنی روی انرژیت و میدونی و آگاه هستی از انرژیت، میای قطع لینک میکنی. یعنی وقتی که با آگاهی نسبت به انرژی خودت قطع لینک کنی، انرژی رو حس میکنی. به نوعی زمانی که داری قیچی میکنی تار اتریت رو، انگار این انرژی کامل بر میگرده به وجود خودت. چرا؟ چون آگاهی داری از انرژیت. پس هر عزیزی که مدیتیشن قطع تار اتری رو انجام داده و خب حالا نتیجه نگرفته، به خاطر همون لحظه‌ای بوده که بدون آگاهی میای فقط قطعش میکنی. یعنی فقط قطع میکنی اما اون انرژی میمونه، برای اونم میمونه. ولی وقتی که تمرکزت رو میذاری روی انرژی خودت و با عشق انرژیت رو میخوای پس بگیری، این انرژی مال منه، من از این انرژی میخوام برای وجود خودم، برای خواسته های خودم، برای اهداف خودم استفاده کنم. و تمرکز میکنی، این انرژی رو درون خودت حفظ میکنی و تار اتری رو قطع میکنی. و اینجوری هست که شما میتونید ارتعاش های وجود خودتون رو در سطح بالا نگه دارید و دیگه اجازه نمیدی خالی شی. اجازه نمیدی کسی ازت انرژی خاری کنه. کسی به عنوان یک شخص سمی داره با شما صحبت میکنه، میگید اون آدم یه آدم سمیه، شما انرژیت رو قطع میکنی. چرا؟ چون با آگاهی تمرکزت رو میذاری روی خودت. اون هم پاکسازیش میتونی بکنی. با عشق پاکسازیش کن. همونجوری که توی ویدئوی قطع تارهای اتری هم میگم، زمانی که لینک رو قطع کردی، تنابها با تارهای اتریت رو قطع کردی، برای شخص طلب خیر و برکت کن و با عشق اونو راهیش کن. عشق خیلی قدرت داره. کافیه این عشق رو به خودت بورزی و در عین حال وقتی که آگاه هستی از انرژی خودت، این عشق رو و این انرژی رو مال خودت بدونی و اول حق خودت بدونی و اینجوریه که همون ارتعاش های وجود شما حفظ میشه و دیگه هدر نمیره انرژی شما. عزیزای دلم،
میدونم که ویدئوی ارزشمندی هست، این ویدئو بهتون خیلی کد داد. سوالی اگر داشتید برام بنویسید، در اسرع وقت من ویدئوها رو براتون آماده میکنم، باهاتون به اشتراک میذارم و در عین حال بهتون پیشنهاد میکنم که هیچ ویدئویی رو از دست ندید. ویدئوها کدهای خیلی زیادی دارن، ممکنه یک موضوع خاص باشه اما توی همون موضوع به شکل‌های مختلف من به مباحث دیگه هم اشاره میکنم و این موضوع ها رو از دست ندید. براتون با تمام وجودم از صمیم قلب آرزوی عالی ترین ها و بهترین ها رو دارم و در نهایت بهتون میگم که یادتون نره خیلی دوستتون دارم. لیا حق، خدا نگهدار.